اسب همت سوی اختر تاختی. آدم مسجود را نشناختی. اسب همت یعنی همتت رو مثل یک اسبی جزم کردی و به سمت اختر ستاره تاختی. یعنی فرض کن که رفتی به سمت ستارگان، فرض کن که آسمون ها رو کشف کردی، بلکه تسخیرشون کردی، در حالی که آدم مسجود را نشناختی. یعنی وجود خودت رو نفهمیدی که چیه، دیگران رو، بیرون رو، همه چیز رو درک کردی و تسخیر کردی، ولی نه خودت رو شناختی و نه تونستی نفس خودت رو در اختیار بگیری. آخر آدم زاده ای ناخلف، چند پنداری تو پستی را شرف. گر جهان پر برف گردد سر به سر، تاب خور، تاب یعنی تابیدن، خور یعنی خورشید. اگر جهان پر برف گردد سر به سر، تاب خور بگدازدش با یک نظر.